سلام دوستا، خوش آمدین به اتاق سامانایم. امروز بیا که درباره رنگ‌ها یاد بگیریم. اینجا کل سامانای من گد و ود شده، رنگایش گد و ود شده. بیا که منظمش کنیم و سعی کاسا ترتیمش. حتما یک جای میکنی؟ یا یک جای کنی، چقدر خوب. ای کدام رنگ است؟ میفهمی؟ کدام رنگ میبینی؟ آفرین، ای کدام رنگ است؟ ای است سرخ. و کدام حیوان میبینی؟ کدام حیوان است؟ کدام حیوان میبینی؟ آفرین، نامش چی است؟ نامش است فیل. و کدام رنگ است ای فیل؟ است سرخ، ای سرخ فیل است. آفرین، ایره در کدام کاسه پرتیم؟ اینجا؟ آفرین. میفهمی فیل کلانترین حیوان زمینی است و بسیار گرنگ است و زیاد نان میخوره. آفرین. ایناله بیا کل حیوانای سرخ پیدا کنیم در کاسه سرخ پرتیم. این حیوان سرخ. کاسه ما پر شد. ایناله بیا که یک حیوان دیگر پیدا کنیم. اینی حیوان چی است؟ اوه، چی میبینی؟ اوه. ای کدام حیوان است؟ ای است شیر. کدام رنگ است ای شیر؟ آفرین، زرد. آفرین، یک زرد شیر. اینه در کدام کاسه پرتیم؟ در اینجا؟ نه. در اینجا؟ آفرین، بگو پرتو. آفرین. میفهمی یک شیر چقدرش بلند است تا 8 کیلومتر صدایش کسی میتونه بشنوه و قوی ترین حیوانای جنگل هستند که میرن شکار میکنن. بسیار خطرناک هستن. اینا بیا که کل حیوانای زرد پیدا کنیم در کاسه زرد پرتیم. این دیگه زرد پرتو. زرد پرتو. آفرین، کلش خلاص کردیم. کل حیوانای زرد و سرخ پر شد کاسایش. ایناله بیا که کل حیوانای آبی رو پیدا کنیم که کاسه آبی خدا پر کنیم. اینی آبی است؟ نه. اینی آبی است؟ نه. اینی آبی است؟ ای آبی است. کدام حیوان میبینی؟ کدام حیوان است؟ آفرین، ای است گاو. بگو گاو. ای است گاو، آبی گاو. ای را در کدام پرتیم؟ در اینجا پرتیم؟ آفرین، بگو پرتو. آفرین. خودت میفهمی یک تفلک گاوه در فارسی ما چی میگیم؟ نامش است گوساله. تفلک های خودشان نامش است گوساله. آفرین. ایناله بیا دیگه کل آبی گاوا را پیدا کنیم و در کاسه آبی خود پرتیم. یک. بگو پرتو. آفرین، کاسه ما پر شد.
بسیار خوب. بیا که این حالا یک حیوان دیگر رو پیدا کنیم. این حیوان نامش چی است؟ نامش چیست؟ اسب آبی. اسب آبی. آفرین. این کدام رنگ است؟ این است یاسمنی. یاسمنی. آفرین. ایره در کدام جای پرتیم؟ اینجا میره؟ نه. اینجا میره؟ آفرین. بگو پرتو. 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 آفرین. ایناله بیا که کل دیگر یاسمنی اسبابی را پیدا کنیم. این دیگهش پرتو. آفرین. ای شد پر. ای کاسه پر شد. پر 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 پر. کدامش خالی است؟ آفرین. اینی کاسه خالی است. این حیوان چی است؟ کدام حیوان است؟ ای کدام حیوان است؟ ای است کردن. کردن. بگو کردن. آفرین. کدام رنگ است؟ آفرین. ای است نارنجی. نارنجی. ای را در کجا پرتیم؟ یا کلش پر است؟ اینجا بالا؟ ای کاسه خالی است. خالی. بیا پر کنیم. پر کنیم. بگو پرتو. پرتو. آفرین. بیا که ایدگاهش هم کلشه پرتیم. دو پرتو. پرتو. آفرین. ایناله سعی کنیم کل کاسه پر شده. پر سبز. پر زرد. پر سرخ. پر آبی. پر نارنجی. پر یاسمنی. آفرین. اینجا کل سامانای ما گرد و ود شده. ایره باید کلش منظم کنیم. سعی کن ایره باید ما یک جای جور کنیم. یک حیوان جور کنیم. خب بیا حرکت از اینی شروع میکنیم. ای کدام رنگ است؟ ای است زرد. آفرین. ایناله پشت از ایره باید پیدا کنیم. ای میشه؟ نه. ای یک رنگ دیگه است و ای یک رنگ دیگه است. اینی چطور؟ یام زرد است و یام زرد. ببینیم که ای جوره میشه؟ آفرین. ای کار کرد. ای سرش و ای پشتش یک جای شد. ای است اژدها. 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 بیا که ای رو بانیم. یکی. ایناله بیا که یکی دیگهش پیدا کنیم. اینه یکی دیگهش. یام پشتش است. ای است زرد. ایناله پشت رویش کجاست؟ اینی رفت باش که کوشش کنم. اینه شد. اینه جور کردیم. سرش و پشتش یک جای. ایرم بیا که بانیم. بگو بان. بان. آفرین. چند تا شد؟ یکی دو دانه زرد اژدها. اینی چطور؟ ای کدام رنگ است؟ ای است آبی. آبی. ای است سرش. ایناله پشتش باید پیدا کنیم. اینی چطور؟ نه. این نمیره. این دیگر رنگ است. این چطور؟ نه. اینی چطور؟ ببینم. آفرین. اینه جور شد. جور شد. ایره بیا که بانیم. بگو بان. ایناله بیا یکی دگام جور کنیم.
اینه یکی دیگهش و اینه یکی دیگهش. هر دویش آبی است. یی واه واه جور شد. میرم بیا که بانیم. این حال حساب کنیم چندان آبی است. 1 2 و چندان زرد. 1 2 2 دانه زرد 2 دانه آبی. آفرین. این حال بیا که یک رنگ دیگر انتخاب کنیم. ای کدام رنگ است؟ آفرین ای است سرخ. سرخ. این حال پشت از این سرخ کجاست؟ آها اینی چطور است؟ این میخوانه برش؟ آفرین ببینیم. آفرین ای صحیح بود. ای کدام رنگ است دوستا؟ آفرین ای است سرخ. بیا که ای را بانیم. بگو بان. بان. آفرین. بیا که دگام پیدا کنیم. سرخ اژدها. اینی سرخ است؟ آها. ای چطور؟ ای میره؟ نه. ای دیگر رنگ است. اینی گک چطور؟ آفرین. بیا ببینیم که این میره ده یکی دیگر. آفرین ای جور شد. جور شد. بیا که ای را بانیم. بگو بان. بان. اینا بیا حساب کنیم چندان سرخ داریم. 1 2 2 دانه سرخ اژدها. خوش تو اینی کدام رنگ است؟ کدام رنگ میبینی؟ ای است یاسمنی. آفرین. اینی چطور؟ آفرین اینی جور شد. ای است یاسمنی. آفرین. بیا که ای را بانیم. بگو بان. بان. این حالا دیگه یاسمنی پیدا کنیم. یاسمنی است؟ نه. این یاسمنی است؟ آفرین. این حالا پشتش پیدا کنیم. اینی چطور است؟ آفرین. بیا ببینیم که این میشه جور یا نمیشه. جور شد. آفرین. ای است یاسمنی. بیا که ای را بانیم. بگو بان. بان. آفرین. این حالا حساب کنیم چندانه یاسمنی داریم. 1 2 2 دانه یاسمنی اژدها. بیا که حالا یک رنگ دیگه انتخاب کنیم. اینی کدام رنگ است؟ آفرین ای است نارنجی. نارنجی. آها. اینی در پشتش میره؟ نه ای غلط است. اینی چطور؟ بیا یک دفعه سیل کنیم. جور شد. آفرین. ای است نارنجی. نارنجی. یکی را بانیم. بگو بان. بان. آفرین. این حالا دیگر نارنجی میبینی؟ کجا؟ اینجا؟ آفرین. کجاست دیگهش؟ دیگهش کجاست؟ آفرین. اینه یافتیم سرش. ببینیم که ای جور میشه. آفرین. اینه ای جور شد. اینه دیگه نارنجی اژدها. بیا که ای را بانیم. بگو بان. بان. این حالا حساب کنیم چندانه جور کردیم. 1 2 2 دانه نارنجی اژدها. اینی کدام رنگ است؟ ای را پیشتر هم کردیم. در یادت از کدام رنگ است؟ ای است زرد. آفرین. این حالا پشتش پیدا کنیم. کجا میبینید دیگه زرد؟ آفرین اینجا. آفرین. ببینیم که در یکی دیگه میره یا نمیره.
یک دو سه جور شد. بسیار خوب. این زرد است اژدها. بیا که ای را بانیم. کجا بانیمش؟ اینجا بانیم؟ نه. اینجا بانیم؟ اینجا بانیم؟ آفرین. اینجا ماندیم. بیا که حساب کنیم چند دانه است. یک دو سه دانه زرد اژدها. یک دو دانه سبز اژدها. آفرین. اینا رو بیا کلشان رو حساب کنیم چند دانه هستن اینجا. یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو ده 11 12 13 دانه اژدها. آفرین. بسیار خوب. بسیار زیاد مزه داد که یاد بگیریم درباره رنگ ها و اژدها. تشکر که مرا کمک کردی. لطفاً سابسکرایب کنین و لایک کنین.